سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد انگل صحبت بکنم. نشانه هایی از انگل که نمیدونستید خدمت شما بگم و درمانهاشو خدمت شما بگم و چه عوارضی رو ایجاد میکنه انگل که بهتره که اطلاع ازش داشته باشیم. با من همراه باشید. برخلاف باور عموم مردم، انگل ها عوارض متعددی میتونه در بدن داشته باشه عزیزان. انگل ها حتی میتونه رو مغز انسان اثر بکنه، حتی رو اعصاب ما، حتی رو روحیات ما. بعضی وقت انگل هایی وجود دارن که باعث افسردگی میشن، باعث بی‌نشاطی، بی‌تحرکی میشن. انگل هایی وجود دارن که باعث اضطراب و عصبانیت میشن، بیقراری میشن و انگل ها همیشه با چشم دیده نمیشن. انگل ها گاهی وقتی میکروسکوپی و ریز هستند. رشته‌ای در دانشگاه هست به نام پارازیتولوژی انگل شناسی و بیش از چند هزار نوع انگل شناسایی شده و انگل های متعددی در پیرامون ما زندگی میکنن. این انگل ها وارد میشن به بدن ما از طرق مختلف، از طریق مواد غذایی مختلف. بعضی وقت تخم انگل ها وارد میشن و ما بایستی سیستم ایمنیمون رو قوی بکنیم و تدابیری رو داشته باشیم که دچار مشکلات نشیم. من در انتهای ویدیو درمانهاشو خدمت شما میگم، راههای پیشگیریش هم میگم، چون ضروری هست بدونیم چه کار بکنیم که پاکسازی کنیم روده خودمون رو. حداقل سالی 1-2 بار لازم هست پاکسازی روده، به دلیل اینکه انگل ها حتما وارد بدن ما شدن و میشن. علائم وجود انگل در بدن: آبریزش بی‌رویه از دهان خصوصا موقع خواب، دندون قروچه، خارش ناحیه مقعد، اسهال گاهی وقتی، پر اشتهایی، گاهی وقتی کم اشتهایی، گاهی وقتی بیماری‌های پوستی، اگزماها و جوش‌های بدن و علائم دیگه هم داره که فرد می‌بینید که دچار بیقراری و اضطراب‌های بیخود شده یا دچار یه افسردگی خاموشی شده. اینها میتونه نشانه های وجود انگل در بدن ما باشه. بریم سراغ درمان انگل. اولا اینو بدونید که خیلی ها انگل دارن و نشانه خاصی هم ممکنه نداشته باشن، ولی ضایعات متابولیکی که انگل ها در روده انسان ایجاد میکنن یک سری عوارض روی بدن ایجاد میکنه و این عوارض میتونه روی مغز ما تأثیر بذاره و یک سری مشکلات و التهاباتی در مغز ایجاد بکنه، چون روده انسان عزیزان با مغز ارتباط بسیار نزدیکی داره. ویتامین هایی در روده تولید میشه که این ویتامین ها اثر مستقیم روی عملکرد مغز داره. بنابراین وقتی یک موجود خارجی وارد بدن میشه، در جداره روده ما زیست میکنه، این رو بایستی از بین ببریم. چطوری از بین ببریم؟ با این موادی که میگم. من انواع مختلف و متنوعی از مواد رو میگم که در رژیم غذاییتون قرار بدید که هم پیشگیری بکنه از انگل و هم دفع بکنه انگل ها رو. و ذهنتون هم این نباشه که انگل ها رو با چشم شما میتونید ببینید. چند نوع انگل هست که با چشم دیده میشه، مثل اکسیور یا کرمک، آسکاریس یا کرم کدو، که کرم کدو البته خیلی هم نادر هست، ولی انگل های خیلی زیادی هست با چشم دیده نمیشه، میکروسکوپی، مثل ژیاردیا که خیلی هم شایع هست و اینها عوارض خودشون رو ایجاد میکنن و میبینید که فرد دارای یک مدفوع بدبو هست، چرب هست مدفوعش و یک سری اختلالاتی داره که مدت‌های زیادی باش گرفتارش هست. بنابراین اینها رو در کنار هم در ذهن خودتون قرار بدید که چطوری روده ها رو پاکسازی بکنیم. برای پاکسازی روده این کارهایی که میگم خدمت شما انجام بدید. اگر نشانه های انگل رو به صورت قطعی داشتید، این رژیمی که میگم خدمت شما انگل رو از بین میبره. کافیه شما به مدت 2 هفته فرآورده‌های حیوانی نخورید. 3 روز اول رژیم شربت عسل بگیرید که رژیم شربت عسل 3 روزه رو در یک ویدیویی جداگانه گفتیم، میتونید استفاده بکنید. 3 روز ماده غذایی نخورید به جز شربت عسل، خاکشیر و سیر و سیب. یعنی فقط آب و عسل و لیمو ترش رو تو بطری درست میکنید، صبح تا شب میل میکنید و روز اول هم یه مسهل باید بخورید روده هاتون تخلیه بشه، مثل برگ سنا، مثل گل سرخ، مثل روغن کرچک. اینها پاکسازی روده رو انجام میده.
بعد شما هر 6 ساعت یک حبه سیر میخورید. سیر به دلیل ترکیبات مفیدی که داره یکی از اثراتش اثر ضد انگلی هست. و خاکشیر، این رو در 3 شبانه روز شما اگر انجام بدید، اگر خواستید سریع انگلتون برطرف بشه، میتونید با این سبک انگل‌ها رو دفع بکنید و از بین ببرید. در این 3 روز این مواد رو هم استفاده بکنید. اگر در دسترستون باشه فوق‌العاده عالی هست. تخمه کدو عزیزان برخلاف باور عموم صدها خاصیت داره که یکیش ضد انگل بودنشه، قطعی اثبات شده. به دلیل داشتن کوکوویتامینی که درش هست یک اثر فلج کنندگی روی انگل ها داره. بنابراین یک از داروهای بسیار عالی برای انگل ها تخم کدو هست. تخم کدو رو میتونید توی مخلوط کن بریزید و 2 قاشق با 1 قاشق عسل 1 لیوان آب به صورت شیر در میاد. نه که شیر بریزید، با آب و تخم کدو و عسل میکس میفرمایید و صبح و شب 1 لیوان مصرف بکنید. این اثر بسیار عالی داره برای ضد انگل بسیار خوبی است، هم برای کودکان هم برای افراد مسن. عارضه هم نداره. این رژیم 3 روزه شربت عسل عزیزان اثر فوق‌العاده‌ای داره، یعنی هیچ ماده غذایی مصرف نمی‌کنه بجز شربت عسل و سیر و تخم کدو و خاکشیر. و یکی از دوستان ما که می‌خواست مجوز یک واحد صنفی رو بگیره و برای آزمایش رفته بود، انگل ژیاردیا داشت، 3 روز این رو انجام داد و بعد رفت آزمایش مدفوع داد و انگلشو از بین رفته بود و انگلی دیگه نداشت. بنابراین مجرب هست، روش‌هایی که خدمت شما میگیم. پس این روش اورژانسیش هست، روشی که سریع برطرف کنه. حالا روش‌های دیگه هم میگم خدمت شما، ممکنه در بچه‌ها نتونن این رژیم رو انجام بدن و این روش‌های دیگه رو میتونید استفاده بفرمایید برای دفع انگل‌ها. قبل از اینکه چند تا نسخه دیگه خدمت شما بگم، اگر دوست دارین این مطالب منتشر بشه، چون نتیجه سالها تجربیات ما هست و بدون تحقیق نیست، میتونید کامنت به ما بدید که یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده و اسم شهراتون هم اگه بنویسید تیم ما انرژی میگیرن و ما خیلی خوشحال میشیم ببینیم که بازدید کننده های ما از کجای این کره زیبا هستن. ممنونم از کامنت های پرمهر شما. برای دفع انگل ها عزیزان، در سنینی که امکان اون رژیم شربت عسل رو ندارن، 2 هفته فرآورده های حیوانی نخورن، قند و شکر سفید و هر آنچه که درش شکر داره رو حذف بکنن حتما، چون اینها غذای انگل ها هست، این رو باید حذف بکنن و بایستی یبوست نداشته باشند. یکی از علتهای درگیر شدن بدن با انگل ها به دلیل این هست که تخم هایی که از انگل ها وارد روده میشن، اینا حداقل 24 ساعت تا 2 روز زمان نیاز دارن تا باز بشن. وقتی که فرد یبوست نداره و هر روز اجابت مزاج داره، این فرد در واقع اجازه نمیده که تخم انگل ها روش اثر بکنه. بنابراین حتما بایستی هم برای پیشگیری هم برای درمان انگل رفع یبوست. یبوست یعنی که روزی 2 بار اجابت مزاج داشتن. اگر روزی 1 بار بود یبوست هست، اگر روز در میون بود یبوست شدید هست. بنابراین میتونید ویدیو یبوست رو هم ببینید و مشکلتون رو حل بکنید. یکی از غذاهایی که خیلی اثر خوبی داره ضد انگل هم هست، سوپ جو هست یا آش جو هست. آش جو با آبقوره. آش جو رو 3 روز استفاده بکنن و داخل این آشی که میخورید تربچه بندازید، تربچه با برگش، تربچه های قرمز که کوچولو هست به همراه برگ سبزش بندازین داخل این سوپ و این تربچه و این در واقع برگهاش اثر ضد انگلی بسیار خوبی دارن، خصوصا زمانی که با آبقوره همراه میشن اثرش تقویت میشه و انگل‌ها دفع میشه. مورد دوم استفاده از سرکه هست. 1 قاشق سرکه در آب ولرم بریزید، صبح ناشتا استفاده بکنن و 1 قاشق هم شب قبل از خواب. مورد بعد مصرف انار هست. حتی پوست انار، جوشونده پوست انار هم اگه داشتید میتونید بجوشونید، اثر ضد انگلی داره. خود مصرف انار اثر ضد انگلی داره. مورد بعد عزیزان، هسته های همه میوه‌جات اثر ضد انگلی دارن. هسته میوه‌جات رو خصوصا مرکبات که تلخ هم هست شما میتونید بگیرید، خشک کنید، بعد پودر کنید، داخل کپسول بریزید و هر 6 ساعت یه دونه از این کپسول پودر هسته مرکبات فرد استفاده بکنه. اثر ضد انگلی خیلی خوبی داره. من موارد مختلفی رو میگم که هر کدوم در دسترس شما بود. با توجه به اقلیمی که دارین و کشوری که زیست میکنین، هر کدوم از این موارد رو داشتین میتونید استفاده بفرمایید. مورد بعد که اثر ضد انگلی بسیار قوی داره، استفاده از میخک هست. میخک عزیزان هم ضد قارچه، ضد باکتری و ضد انگل هست.
میتونید این رو به عنوان یک جوشونده غلیظ استفاده بکنید، یعنی یه قاشق چایخوری رو بجوشونید خیلی غلیظ بخورید، یا یه قاشق مرباخوری رو پودر بکنید و پودرش رو به همراه عسل و آب میل بکنید. بهترین زمان مصرف داروهای خونگی برای انگل‌ها صبح ناشتا هست، زمانی که هنوز هیچ ماده‌ای نخوردید، و زمان بعدی شب قبل از خواب هست. نسخه بعدی که برای دفع انگل‌ها میتونید استفاده بفرمایید، یه قاشق چایخوری اسپند هست. اسپند رو باعث قورت بدید با آب و نجوید به صبح ناشتا 7 تا 14 روز، یا سیاهدانه رو میتونید استفاده بکنید و این سیاهدانه رو میتونید یه مقداری هم بجوید، ولی اسپند رو نباید بجوید. سیاهدانه رو بجوید و با آب قورت بدید صبح ناشتا 7 تا 14 روز، اثر ضد انگلی بسیار بسیار خوبی دارن. چند تا نکته هم خدمت شما در انتها میگم عزیزان برای پیشگیری از انگل. ببینید انگل ها از طریق مواد غذایی، آبها و در واقع میوه‌جات، سبزیجات وارد بدن ما میشن. مهمترین اصل برای پیشگیری از انگل ها رفع یبوست هست. زمانی که فرد یبوست نداشته باشه، انگل ها نمیتونن کاری بهش داشته باشن و فرصت نمیکنن که در جداره روده بخوان نفوذ بکنن یا تخمای انگل در بدن باز بشه. پس اول از همه رفع یبوست، روزی 2 بار اجابت مزاج. مورد دوم مصرف خرما شبها قبل از خواب، تحقیقات نشون داده اثرات ضد انگلی خیلی خوبی داره. مورد بعد برای پیشگیری از انگل ها عزیزان، ضد عفونی کردن سبزیجات و میوه‌جات با سرکه هست. سرکه طبیعی، سرکه خونگی. سرکه رو در آب بریزید، 20 دقیقه سبزی رو داخلش قرار بدید و ضد عفونی میشه. حتی تخم انگل ها رو هم از بین میبره. مورد بعد عزیزان استفاده نکردن از گوشت های نپخته و خام هست. حتی گوشت ماهی گاهی وقتی انگل هایی درش هست که روی بدن اثر میکنه. ماهی نپخته یا گوشت های نپخته یا سبزیجات یا آبی که مصرف میکنید، اینها رو حواستون بهش باشه. بدن ما وقتی که اسید کافی داشته باشه، وقتی بعضی از ویتامین ها مثل ویتامین آ، مثل سلنیوم، مثل روی رو به اندازه کافی داشته باشه، بدن ما میتونه خیلی خوب با انگل ها مبارزه کنه، به شرطی که یبوست نداشته باشیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ویدیو به دردتون خواهد خورد. قطعا ما هر کار بکنیم نمیتونیم جلوی این انگل ها رو به بدن خودمون بگیریم، ولی میتونیم با این راهکارها پاکسازی کنیم روده خودمون و اجازه بیمار شدن رو ندیم. اگر سوالی داشتین دوستان میتونید در چنل تلگرام دکتر جاوید عضو بشید و لینکش رو دوستان میذارن، عضو بشید. سوالات خودتون رو اونجا میتونید مطرح بکنید. مشاورین ما هم در سایت دکتر گرین لایف در خدمت شما عزیزان هستن برای پرسش و پاسخ به صورت رایگان. شاد و سالم و پیروز باشید. خدا نگهدار.